خیلی ها میگن عشق یعنی تو دریا غرق شدن، ولی دوست داشتن یعنی تو دریا شنا کردن. به نظر من عشق مثل یه جاده است، یه جاده یک طرفه، جاده ای که دور برگردونی نداره. اگه واردش بشی هر روز باید این جاده رو طی کنی، هیچ وقت هم قرار نیست به تهش برسی یا دور بزنی و برگردی. مثل یه کتابی که داره هر روز قطور و قطورتر میشه. ولی دوست داشتن به نظرم جاده‌ایه که دور برگردون داره. آره داره، ولی اگه از چند تا دور برگردون اول استفاده نکنی و دور نزنی، دیگه دور برگردونی برات باقی نمیمونه. میشه مثل جاده عشق، دقیقا مثل اون. امیدوارم هیچ کس وارد جاده اشتباهی نشه.